you're doing well and welcome back to another grammar lesson. In this lesson we're going to be talking about the differences between used to, would and simple past in English. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به یک درس گرامری دیگه. توی این درس به درخواست شما می‌خوایم در رابطه با تفاوت used to, would و simple past توی زبان انگلیسی صحبت بکنیم. چرا که خیلیاتون مطمئنم میدونید که وقتی دارین یه چیزی رو راجع به خودتون یا کلاً یه سری جملات رو در رابطه با حالا هر کسی توی گذشته دارین راجبش صحبت میکنین و الان بیانش میکنین، میدونین که از هر ستای اینا ممکنه و گاهن باید استفاده کنین و به خاطر همین بعضی وقتا ممکنه یه کوچولو گیج کننده باشه و بین این سه تا گزینه بمونین که الان من این جمله رو میخوام بگم باید از would استفاده کنم، از used to استفاده بکنم یا از simple past. توی این درس با چند تا تخته و یک عالمه مثال با همدیگه تفاوتش رو کار میکنه و بهتون قول میدم که در انتهای این درس تمامی سوالاتتون امیدوارم البته برطرف بشه. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب رو کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفری خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. در ضمن میتونین ما رو در چنل در پیج اینستاگراممون که آدرسش این پایین هستش فالو بکنین و از درس ها و استوری روزانه‌مون استفاده بکنین. بریم سراغ درس امروز. خب used to, would and simple past. اول از همه بریم سراغ تلفظ used to. بچه دقت کنین این صداش هستش used to, used to. حالا بچه این to در زبان انگلیسی توی امریکن انگلیش، من راجع به بریتیش انگلیش مطمئن نیستم، در امریکن انگلیش بچه to ممکنه هم به صورت to شنیده بشه هم t، یعنی صدای او رو به صورت شوا بشنوین. Both are correct. جفتش هم درست هستش. گاهن وقتی دارین تند صحبت میکنین ممکنه این صدا به صورت شوا شنیده بشه، یعنی به جای اینکه used to بشنوین used to بشنوینش. would و simple past. خب فعلا من به simple past کار ندارم. خب بیایم اینجا ببینیم اصلا کلاً کاربرد اصلی used to و would چی هستش. We use used to and would to talk about things in the past that aren't true anymore. Things in the past that are not true anymore. چیزایی که تو گذشته بودن و الان دیگه وجود نداره. توی گذشته انجام شده، بوده، وجود داشته، در رابطه با گذشته true بوده، اما الان دیگه وجود ندارن. دیگه اون عبارت ها صدق نمیکنه. خب حالا این از used to و would جفتش برای چیزای گذشته هستن که دیگه الان true نیستن. حالا بریم سراغ used to. used to plus infinitive. بعد از used to بچه همونطوری که میدونین ما از infinitive استفاده میکنیم. یعنی چی؟ یعنی وربمون رو خالی میارم. used to go, used to eat, used to teach, used to sleep, used to play, used to swim. پس بعد از used to وربی که میاریم خالیه، هیچی نداره، بهش میگیم infinitive. حالا کاربرد اولش چیه؟ Past states that aren't true anymore. خوب دقت کنیم. Past states that are not true anymore. حالتها یا چیزهای گذشته، چیزایی که در رابطه با گذشته درست بوده، true بوده، صادق بوده، اما الان دیگه در زمان حال صادق نیستن، واقعی نیستن، دیگه اون اتفاقا نمیفته یا شرایط عوض شده. For example, I used to study electronics. من قبلا الکترونیک میخوندم. یعنی چی؟ یعنی رشتم الکترونیک بوده. But right now, I don't study electronics anymore. I don't study electronics anymore. But I used to study electronics. الان دیگه نمیخونم ولی تو گذشته میخونم. ببینید من براتون دوباره اینجا دیاگرام کشیدم. اگر این زمان الانمون باشه، این زمان پستم باشه، گذشتم باشه، من توی یه بازه زمانی مثلا تو دانشگاه 4 سال الکترونیکس میخوندم ولی دیگه نمیخونم. میبینی یه توی بازه زمانی گذشته true بوده اما الان دیگه نیست، الان دیگه وجود نداره. There didn't used to be a shopping mall here. There didn't used to be a shopping mall here, but there is one now. اینجا قبلا شاپینگ مال یا مرکز خرید نبود اما الان یه دونه هست. تو گذشته نبوده اما الان هست. میبینید دو تا چیزی که با هم فرق میکرده.
حالا دقت کنین بچه ها. اولا که شما وقتی دارین used to رو تلفظ میکنین اصلا دیشو نمیشنوین. یعنی میگین used to or used to. خب دیشو اصلا نمیشنوین. فقط دقت کنین وقتی دارم منفیش میکنم یا میخوام سوالیش بکنم از auxiliary verb did استفاده میکنم که حالا سوالی باشه اول میاد، منفی باشه didn't میشه قبلش میاد. و وقتی didn't آوردم دقت کنین این دیه افتاده. خب So there didn't used to be a shopping mall here. پس چجوری منفیش میکنم؟ didn't used to. My mother used to be a chef. My mother used to be a chef. But she's not a chef anymore. She's a housewife, for example. مادر من قبلا شف بوده، سرآشپز بوده، اما الان دیگه سرآشپز نیست. تو گذشته بوده، یه استیتی بوده، یه حالتی بوده که تو گذشته ترو بوده. یه زمانی توی گذشته بوده، الان دیگه نیست. یه زمانی تو گذشته شاپینگ مال نبوده، الان هست. یه زمانی من الکترونیکس میخوندم، دیگه نمیخونم. دیگه در رابطه با زمان حال مصداق نمیکنه، درست نیستش. این از این. بریم سراغ قسمت دوم. کاربرد دوم past habits or repeated actions. Past habits or repeated actions. عادتهای گذشته یا چیزی که خوب بچه‌ها اینجا رو دقت کنین. خوب دقت کنین. چیزی که تو گذشته تکرار می شده. این دوتا کاربرد فرق میکنن. این یه حالت بوده، این تکرار یک رفتار بوده یا یک عادت تو گذشته بوده. For example, I used to go swimming every weekend when I was a kid. I used to go swimming every weekend when I was a kid. وقتی که بچه بودم هر آخر هفته میرفتم شنا. دیگه الان نمیرم. ولی وقتی بچه بودم عادتم بوده، کاری بوده که هر ویکند میبینین repeated action. کاری بوده که من هر ویکند انجام میدادم. He used to smoke but he gave up a few years ago. He used to smoke but he gave up a few years ago. اون قبلا سیگار میکشید اما چند سال پیش کلا گذاشتش کنار. So he used to smoke. I used to go swimming. یه عادت بوده، تکرار میشده. اون تو گذشته عمل سیگار کشیدنش تکرار میشده، من عمل شنا رفتنم تکرار میشده، ولی الان دیگه نیست. خب نقطه مشترک بین این دوتا چیه؟ خوب دقت کنید. نقطه مشترک این دوتا کاربرد این هستش که تو گذشته بوده دیگه نیست. نقطه تضادشون چیه؟ یکی یه حالتی بوده تو گذشته، یک استیتمنتی بوده که تو گذشته ترو بوده، اون یکی یک عادت یا رفتاری بوده که تکرار می شده. اینو خود تو ذهنتون باشه، بعد بهتون میگم. و یه نکته من اینجا بهتون میگم، تو تخته بعدی دوباره بهش اشاره میکنم. اینجا رو دقت کنید. I used to go swimming every weekend when I was a kid. وقتی بچه بودم. اینو داشته باشین تا من تو تخته بعدی بهش بپردازم. اوکی؟ حالا یه پوینت اینجا هستش که خیلی ها گاهن ممکنه گیج بشن در رابطه باهاش. ما یه used to داریم، یه to be used to داریم. دقت کنید. Be used to means be accustomed to or be familiar with. وقتی من used to رو با verb be که حالا صرف میشه am, is, are استفاده میکنم، با این حالت فرق میکنه. وقتی من میگم be used to, I'm used to means I'm accustomed to or I'm familiar with. این دوتا کاملا با هم متفاوتم. For example, I'm not used to living in big cities. I'm not used to living in big cities. من به زندگی کردن در شهرهای بزرگ عادت ندارم. I'm not accustomed to living in big cities. I'm not familiar with living in big cities. من عادت ندارم به زندگی توی شهرهای بزرگ. He's a teacher, so he's used to long hours. اون یه معلمه، به خاطر همین اون به ساعتهای طولانی عادت داره، چون مثلا معلمات ساعتهای طولانی درس میدن. So he's used to long hours or he's used to teaching for long hours. Okay? دقت کنیم بچه‌ها، من بعد از
to be used to از چی استفاده میکنم؟ از gerund استفاده میکنم. verb plus ing. یا از noun or noun phrase استفاده میکنم. Long hours is a noun phrase. بچه این الان یه noun phrase. پس یا از gerund verb plus ing استفاده میکنم یا از noun or noun phrase استفاده میکنم. مثلا I'm used to recording myself on camera. I'm used to recording myself on camera. من به ریکورد کردن خودم توی دوربین عادت دارم. Or مثلا I'm used to what else I can say? I'm used to eating fast food. I know it's not a good habit, but I'm used to eating fast food. میدونم که عادت خوبی نیست، اما من به خوردن fast food عادت دارم. It means I'm all the time eating fast food. I'm used to it. I'm used to it. I'm used to eating fast food. I'm used to it. اوکی؟ خب اینجا رو دیدیم دیگه. کاربرداش هم دیدیم. حالا برای اینکه خوب جا بیفته یه دقیقه من یه چیز خیلی کوچیک بهتون نشون بدم، بعد اینو براتون توی تلگرام میذارم، میتونین تمرین بکنین. خیلی آسونه. خب بچه این تصویر رو ببینید. نوشته چی؟ Compare what Karen said 10 years ago and what she says today. مقایسه کنین چیزی که کرن 10 years ago میگفته ولی الان داره با چیزایی که الان میگه. توی گذشته میگفته با چیزایی که الان داره میگه. خب ببینین اونی که سبز پوشیده میبینین زده 10 years ago، اونی که قرمز پوشیده today هستش، امروزه. ببینین چی میگفته. 10 years ago چی میگفته؟ میگفته I travel a lot. I play the piano. I never drink tea. I have a dog. I don't like cheese. I'm very lazy. اینا برای 10 سال پیشه. اما today I eat lots of cheese. My dog died 2 years ago. I work very hard these days. Tea's great. I like it now. I don't go away much these days and I haven't played the piano for a long time. دیدین؟ چیزی که تو گذشته بوده با الان. میخوام با هم کامپیر کنم. حالا اولین جمله رو ببینین چی نوشته. She used to travel a lot but she doesn't go away much these days. She used to travel a lot but she doesn't go away much these days. اون قبلا خیلی سفر میکرده اما الان دیگه خیلی این ور اون ور نمیره. حالا دو رو مثلا من بزنم کدوم استفاده کنیم؟ مثلا از سمت چپ پیرن سبزه، لباس سبزه، میگم I'm very lazy. از قرمزه میگم I work very hard these days، چون این دو تاست که با هم تضاد داره. میگم She used to be very lazy. She used to be very lazy. دقت کنید to be. She used to be very lazy but these days she works very hard. Or but she works very hard these days. میتونم جفتش رو بیارم. دقت کنیم بچه ها. اگر بگم but these days خیلی بیشتر محاوره‌ایه. ممکنه از لحاظ گرامری درست به نظر نرسه، اما اگر میخواین که 100% گرامر درست باشه و دیگه از روی قاعده صحبت کنین these days رو که قید هستش، قید زمان هستش، میبرم آخر. So she used to be very lazy but she works very hard these days. حالا یه دونه دیگه هم بزنم. مثلا I never drink tea توی گذشته. Tea's great. I like it now. ببینین چجوری میسازیمش. She never used to drink tea. She never used to drink tea but she likes it now. She says it's great. دیدین چجوری استفاده کردم؟ اگر که توی جمله‌ام بخوام قید به کار ببرم مثل never، مثل often، مثل sometimes میبرمش قبل used to. She never used to. I often used to. I sometimes used to. I always used to. پس اگر بخوام قید بیارم قید رو میارم قبل. So she never used to drink tea but now she likes it. She says it's great. اوکی؟ بقیه‌اش هم خودتون میتونید انجام بدین. پس این دیگه بعد کامل بچه براتون جا افتاده باشه. خب
یه نگاه بندازید، این نکته‌ای که بهتون گفتم و خوب تو ذهنتون داشته باشین. بریم با تخته دیگه برگردیم. بریم سراغ تخته دوم. خب بچه من دو تا جمله اول نگه داشتم، دو خط اولو، چرا که گفتیم used to و بود هر جفتشون برای چیزی استفاده میشه که تو گذشته انجام میشده، واقعی که نه حقیقت بشه، ولی الان دیگه صادق نیست، الان دیگه اون رفتار یا اون عمل انجام نمیشه. راجع به used to که کامل توضیح دادیم. بیایم سراغ would. استفاده‌ای که من از would توی این حالت کلاً اگر بخوام بگم would بچه‌ها به تنهایی یک عالمه کاربرد داره، اما کاربردی که توی این موقعیت داره فقط و فقط زمانی استفاده میشه که I want to talk about repeated actions in the past. Repeated actions in the past. Something that you would do over and over and over and over again. Something that you would do many times in the past. از would زمانی استفاده میکنم که بخوام یک چیزی که تو گذشته همش انجام میشده رو توضیح بدم. اگر یادتون باشه تو تخته قبلی که من یه تاکید کردم، کاربرد would و used to با کاربرد دوم used to کاملا یکیه. یعنی من اگر بخوام یک چیزی که تو گذشته به صورت repeated یا به صورت مدام انجام می شده رو توضیح بدم، هم میتونم از would استفاده بکنم، هم میتونم از used to استفاده کنم. جفتش درسته. پس اگر به شک افتادین همیشه از used to استفاده کنین، چون used to توی دوتا کاربرد استفاده می شد و انجام می شد، ولی would فقط توی repeated actions استفاده میشه. For example, when I was a university student, I'd wake up at 5 a.m. or I would wake up at 5 a.m. وقتی که من یه دانشجو بودم یا دانش آموزی در دانشگاه بودم، university student or college student دانشجو بودم، I'd wake up at 5 a.m. همیشه ساعت 5 پا می شدم. درسته همیشه توی اون قید توی جمله نیومده و بیان نشده، ولی وقتی میگین I would wake up at 5 a.m. یعنی تو دوران دانشجوییتون هر روز یا اکثر روزها 5 صبح پا میشدین. I used to wake up at 5 a.m. حالا when he was at school he would play football every Saturday. هر شنبه ها وقتی که مدرسه بودش هر شنبه ها فوتبال بازی میکرد. When I was a kid, back in the 90s, we would go to the movies every Sunday. Every Sunday. میبینین همش این اتفاق هر یک شنبه میافتاده، هر شنبه میافتاده، هر روز 5 پا میشدم یا مثلا 5 روز در هفته 5 پا میشدم. A repeated action. When I was a kid, back in the 90s, وقتی که من یه بچه بودم اون موقع توی دهه 90 we would go to the movies every Sunday. هر یک شنبه میرفتیم به سینما. We used to go. حالا توی تخته قبلی اگر یادتون باشه تو کاربرد دوم که دقیقاً همین بود برای used to، من اینجا یه کادری کشیدم، یه ستاره زدم، بهتون گفتم دقت کنید. خوب اینجا رو گوش کنید. دقیقا یادم نمیاد چه جمله اونجا نوشته بودم. این بود. I used to go swimming every weekend when I was a kid. جمله این بود. I used to go swimming every weekend when I was a kid. When I was a kid که یه dependent clause هستش رو آخر جمله آورده بودم. ولی دقت کنین توی زمانی که من دارم از would استفاده میکنم تو تمامی این مثال ها dependent clause من اول اومده. When I was a university student, when he was at school, when I was a kid. ببینین تمام این dependent clause های من اول جمله اومدن. دقت کنین توی repeated actions وقتی میخوایم بگین وقتی بچه بودم، وقتی مثلا دانشجو بودم، وقتی 5 سالم بود، وقتی های اسکول بودم یا هر چیزی، اگر بخواین از would استفاده بکنید باید اول زمینه سازی گذشته‌ش رو بکنین بعد would رو بیارین. یعنی از لحاظ گرامر انگلیسی
grammatically درست نیستش که من اول اینو بیارم بعد اینو بیارم. یعنی it's not grammatically correct to say I'd wake up at 5 a.m. when I was a university student. از لحاظ گرامر انگلیسی این درست نیست. ممکنه بشنوید ولی اگر بخواید 100% درست باشین درست نیست. این نکته در رابطه با یوستو مصداق نمیکنه، یعنی درست نیست. شما میتونید یوستو رو خواستین اول بیارین، خواستین آخر بیارین. یعنی چه بگم I used to wake up at 5 a.m. when I was a university student or when I was a university student I used to wake up at 5 a.m. جفتش درسته. ولی اگر بخوام با would بیارم شما باید اول زمان گذشته‌تون رو استابلیش بکنین، آماده سازی بکنید، بعد بیاریدش. این دوتا رو نمیتونین جابجا کنین. پس دقت کنین. من اگر اینو بخوام با used بنویسم میتونم بگم که we مثلا یه جمله دیگر رو همین رو انتخاب میکنم. We used to go to the movies every Sunday when I was a kid. دیگه حالا بقیه‌شو نمی‌نویسم. Back in the 90s. Okay? Every Sunday or every day or هر چیزی. پس دقت کنین که برای used to لزوما لازم نیستش که dependent clause هم اول بیاد، ولی برای would حتما دقت کنین که اینا در ابتدا میان. من اینا رو براتون خط بکشم. این دیگه از لحاظ گرامری میخواین 100% درست باشید. خب نکته بعدی never ever use would with stative verbs. هیچگاه از would برای stative verbs ها استفاده نکنید. verb هایی که یه حالتی نشونن. have, like, hate, love, own, think, remember, forget, agree, disagree. هیچگاه برای stative verbs ها که میتونید لیستش رو گوگل بکنین پیدا بکنین از would استفاده نمی کنم. یعنی نمیتونم بگم I would love Chinese food. That's totally incorrect. Instead, I should say I used to love Chinese food. I used to love Chinese food. Or I can never say he would have a nice house in California. Instead, I should say he used to have a nice house in California. برای stative verbs ها هیچ وقت از would استفاده نمی کنم. دقت کنین to be verb هم که صرف میشه am, is, are خودش یه stative verb به شمار میره و نمیتونم با would بیارمش، با would استفادهش کنم توی این حالت. اوکی؟ پس love, have, hate, forget, remember, agree, disagree, own اینا هیچگاه با would نمیان. یه نکته دیگه هم بگم. توی کاربرد اول used که براتون نوشته بودم اولین جمله که نوشته بودم یا فکر کنم آخرین جمله بود My mom used to be a chef. وقتی که میگم مامانم تو گذشته یک سرآشپز بوده دارم یک حالتی رو، یعنی مامانم توی گذشته نمیدونم چه جوری بهتون بگم، نمیتونم بگم she would be a chef. هم به خاطر اینکه با be اومده و stative verb، هم به خاطر اینکه اون حالتی که مادرم داشته نمیتونه با would بیان بشه و باید با used to بیان بشه. خب پس من هیچ وقت نمیتونم از would برای past states استفاده کنم. هیچگاه نمیتونم از would برای past states استفاده بکنم. تنها repeated actions in the past. خب من دیگه همه این نکته های اینجا رو هم بهتون گفتم. اینم گفتم که هر موقع repeated action براتون موندین که used to یا would استفاده کنم جفتش درسته، هیچ فرق نمیکنه. حالا بیایم اینجا خب بیایم اینجا توی 7 جمله‌ای که اینجا اومده توی جا خالیاش بهمون گفته که چیکار کنیم. For each of the following sentences choose either used to or would. If both are possible use would. توی جاهای خالی یا از used to استفاده کنیم یا از would. اگر هر دو تاش امکان داره از would. تنها توی حالت امکان داشت که هر دو تاش درست باشه، اونم repeated actions بود. اوکی؟ خب بیایم number 1.
Do you remember how your uncle David sit in that chair and smoke those disgusting cigars? Do you remember how your uncle David blank sit in that chair and smoke those disgusting cigars? یادت میاد داییت یا عمو دیوید میشست روی اون صندلی و اون سیگارای مثلا حال به هم زنه میکشید یا همش سیگار میکشید؟ خب باشه، سیگار کشیدنه یک عملی هستش که it is a repeated action or it was a repeated action in the past. It was done regularly. مدام انجام می شده. توی مثال تخته اول که راجع به used to بود یادتونه گفتم he used to smoke but he gave up a few years ago. یادتونه؟ پس اینم دقیقا همینه. هم used to درسته هم بود. چه بگم؟ Your uncle David used to sit in that chair and smoke. چه بگم؟ Your uncle David would sit in that chair and smoke those disgusting cigars. So both are correct. چون جفتش درسته و خود سوال گفته اگر جفتش درسته از would استفاده کنی، منم از would استفاده میکنم. Number 2. Your mother blank have a Yorkshire Terrier when she was a young girl. Didn't she? اصلا خود سوال داره تابلو میگه چی رو باید بذارم. Your mother blank have. نکته اول have که میدونم یه استیتیو وربه که 100% با would نمیاد. هینت دومی که سوال داره به من میده didn't she'ه، تگ کوئسشنه. Your mother used to have a Yorkshire Terrier when she was a young girl. Didn't she? اگر من بخوام تگ کوئسشن با would درست بکنم به صورت مثلا اگر بگم که he would smoke a lot. When, for example, he would smoke a lot, wouldn't he? When he was a college student, he would wake up at 5 a.m. Wouldn't he? میبینین به این صورت میارم. So, your mother used to. Number 3. For years, they blank go on holiday to the Rockies, but then it became very fashionable and hence expensive. For years, they go on holiday. خب برای سالها اونا مسافرت میرفتن به راکی، اما بعدش خیلی فشنبل شد و خیلی چیز شد، گرون شد این سفر چون خیلی مثلا همه میرفتن. So چه بگم؟ این عمل مسافرت رفتنه تو گذشته همش تکرار میشده، مدام تکرار میشده. چه بگم used to، چه بگم would. Both are correct. So they used to or they would. گفته اگر جفتش درسته would بذارین. Number 4. Years ago, I blank write a diary every day, but then I got bored with doing it and I stopped. Maybe it was my life that was boring. Years ago, I blank write a diary every day. سالهای قبل، سالیان گذشته من هر روز میشستم دفترچه خاطرات یا خاطره می نوشتم، اما دیگه خسته شدم، شاید چون زندگی مثلا کسل شده بود، کسل کننده شده بود برام. پس این عمل نوشتن دایریه مدام تکرار می شده، هر روز می شسته می نوشته every day. می بینین every Saturday, every Sunday. So it was a repeated action in the past. So I can go with either of them. Like I used to write, I would write. پس چون جفتش درسته از would استفاده میکنم. Number 5. At the start of their marriage, they blank be very happy, but then it all went wrong. خود سوال داره میگه چیو بذارم. Be. So they used to be. Stative verb. When I was 5, I blank be able to do incredible gymnastics. Now I can't even touch my toes. So again, be. I used to be. Before getting my driving license, I blank ride a bicycle everywhere. Before getting my driving license, I blank ride a bicycle everywhere. قبل از اینکه گواهینامه‌ام بگیرم هر جا که میرفتم با دوچرخه میرفتم. پس این عمله مدام تکرار میشده، درسته؟ So I would
ride a bicycle everywhere. اگر هر جفتش درست باشه از would استفاده میکنیم. خب این چند تا مثال بود که براتون زدم در رابطه با used to و would. خیلی آسونه و اصلا گیج کننده نیست. هر جا که احساس کردین دارین گیج میشین از used to استفاده بکنین که از سردرگمی در میاد. حالا همه اینا رو گفتم، بریم و راجع به سیمپل پس خیلی آسونه. نکته مهمو گفتم، فقط میمونه تفاوتش با سیمپل پس. بریم و با تخته بعدی برگردیم. خب بریم سراغ آخرین تخته. بچه‌ها سیمپل پس که دیگه تکلیفش معلومه و شما بارها توی ویدیوهای مختلف کاربردهای سیمپل پس رو بهتون یاد دادم. خب پس جدای از اون نالجی که آلردی در رابطه با سیمپل پس دارین، اینم بدونین که simple past could be an alternative for both used to and would. simple past میتونه یه جایگزین باشه یا یه انتخاب دیگه ای باشه که به جای used to و would استفاده میشه. But simple past doesn't emphasize the repeated nature of the action. میتونه انتخاب بشه، اما simple past هیچ گونه تأکیدی روی اون ماهیت تکرار نداره. حالا الان توی مثال میگم یعنی چی. و اینکه وقتی از simple past استفاده میکنی، شنونده شما نمیدونه که الان اون چیزی که بیان کردین دیگه توی زمان حال true هست یا نیست، نمیدونه اینو. ولی وقتی شما از used to یا would استفاده میکنین، کاملا دارین هم نشون میدین که اون عملی بوده که تکرار میشده و هم دارین نشون میدین که دیگه اون عمل انجام نمیشه. رو جفتش دارین تاکید میکنین، ولی simple past این کار نمیکنه. خب حالا مثال رو ببینین. We used to go to Europe every summer. ما هر تابستون میرفتیم اروپا، ولی دیگه الان نمیریم. میبینید هم داره repeated nature of the action تاکید میکنه، هم رو این که میرفتیم دیگه نمیریم. We would go to Europe every summer. دوباره همین، هم داره به ماهیت تکراری بودنش، تکراری انجام شدنش تاکید میکنه، همین که دیگه نمیریم، میرفتیم دیگه نمیریم. ولی وقتی من میگم We went to Europe every summer, that is totally correct. کاملا درسته. ولی من شنونده وقتی تو به من میگی We went to Europe every summer، نمیدونم، برام چیز نیست. هنوزم میری؟ آیا همش میرفتین؟ میبینی نشون نمیده We went to Europe every summer. نه نشون میده که مدام هر تابستون میرفتین، اون خیلی واضح بیان نشده. همین که من شنونده الان نمیدونم که هنوز میرین یا نه. خب من خودم همیشه وقتی بخوام صحبت بکنم یا با یوسو میگم یا وود میگم. هیچ وقت این گزینه رو انتخاب نمیکنم. فقط خواستم بدونید که درسته. ولی من اگر جای شما باشم، خودم اگه بخوام راجع به یه چیزی تو گذشته که هم تکرار میشده هم حقیقت داشته الان دیگه نیست صحبت کنم، یا با یوسو میرم یا با وود میرم. یک کدوم از این دو تا رو انتخاب میکنم. نکته دیگه که نوشتم بچه‌ها اینه که کاربردهای سیمپل پست رو بلدین دیگه، اونا رو با این قاطی نکنید. مثلا I went to Europe in 2018. من توی 2018 رفتم اروپا. نمیتونم اینجا از would و used to استفاده کنم. اوکی؟ کاربردهای اصلیشو در نظر داشته باشه. اینم یه چیز اضافه بود که بهتره به نظر من با یکی از این دوتا گزینه برین. خب حالا برای اینکه این موضوع براتون بهتر جا بیفته، بیایم اینجا دوباره یه چند تا تست با هم بزنیم. توی این تستا بچه‌ها هم می‌خوایم از used to استفاده کنیم، هم از would استفاده کنیم، هم از simple past. خب اینجوری الان تست رو با هم بزنیم بهتر براتون جا میفته. خب بریم سراغ number 1. I blank a really sporty person. حالا گزینه ها چیه؟ I would be, I used to be. بهتون گفتم با be نمیتونم از would استفاده کنم، پس بلافاصله be حذف میشه، میمونه A. I used to be a really sporty person. من وقتی که من قبلا یه آدم خیلی ورزشکار بودم. به هم ربط داره این داستان. Number 2. In my first year at university, I blank for an hour every morning before breakfast. گزینه ها چیه؟ I have run, I would run. خب گزینه A که کاملا پرته میمونه B.
حتی اگر used to هم بود جفتش درست بود. چه بگم in my first year at university I used to run for an hour every morning I would run. Both are correct. Then I blank the university boxing team and I really started to train hard. Then I joined or I used to join. بچه عمل join شدن یک اتفاقیه که یه بار افتاده. یه بار رفته join شده تو تیم باکس، تموم شده رفته. هی تکرار نمی شده که. پس used to join غلطه. I joined. میبینین این الان کاربرد خود سیمپل پسه. Then I joined the university boxing team. من بعدش رفتم چیکار کردم؟ عضو تیم بوکس دانشگاه شدم. یه بار جوین شده، تمام شده رفته. During that time, I blank to spend at least 2 hours in the gym every day. During that time, I would like, I used to like. دقت کنین. Like خودش یه stative verbه و stative verb نمیتونه با would بیاد. 1. 2. I would like اصلا یه معنی دیگه داره. I would like some tea right now. من الان یه ذره چای میخوام. I would like to see you tonight. دوست دارم امشب ببینم. دیگه کاربردهای اونو میدونی خب. So I used to like. من اینو درستش کنم. I used to like. When I started my training, I blank my diet completely. I would change. I changed. خب یه بار آدم دایتش رو رژیمش رو عوض میکنه دیگه. تو که مدام رژیمت رو عوض نمیکنه. اصلا نکن. When I started training, I changed my diet completely. وقتی که ترینینگ رو شروع کردم کاملا مطابق با اون دایتم و رژیمم رو عوض کردم. I changed my diet. 6. I blank 3 eggs with toast and fruit for breakfast. I have had. Totally wrong. I used to have. دقت کنین. اگر would have بود غلط بود چون have stative verb با would نمیاد. I blank sugar in my tea because it wasn't on my diet plan. I didn't used to have. I wouldn't have. Have با would نمیاد. So I didn't used to. دقت کنین. Didn't used to دیش افتاده. But then I blank my arm and that was the end of my boxing career. I broke my arm. یه بار دستت میشکن تو که هی نمیشکنه. So اما دستم شکست، دستم رو شکوندم و دیگه اون آخرین اون اتمام حرفه من بود، حرفه باکسینگ من بود. I would break نداریم. خب یه بار دیگه داستان از اول ببینیم بچه ها. I used to be a really sporty person. In my first year at university, I would run for an hour every morning before breakfast. Then I joined the university boxing team and I really started to train hard. During that time, I used to like to spend at least 2 hours in the gym every day. When I started my training, I changed my diet completely. I used to have 3 eggs with toast and fruit for breakfast. I didn't used to have sugar in my tea because it wasn't on my diet plan. But then I broke my arm and that was the end of my boxing career. Okay? خب این از این. خب تمام تمرینا که حل کردیم و عکس تخته که توی چنل تلگرام هست. به علاوه یه سری اطلاعات و PDF های اضافه تر از اون چیزی که من تو درس بهتون گفتم هم هست. میتونین بردارین ازش استفاده بکنین. بچه من سعی کردم هر اون چیزی که دیگه در رابطه بود و بهتون بگم. به علاوه تو گذشته هم یه سری ویدیو داشتیم که در رابطه used to صحبت کرده باشه. همش این پایین براتون تگ شده توی دسکریپشن. اما اگر سوالی دارین حتما بپرسین چون میدونین که جواب میدیم. و اگر مشکلی هم با تمرین داشتین توی چنل ها چیز همش عکساش همه هست، جواباش هم هست. اگر داشتین بپرسین، هر چیزی هم که براتون باقی مونده بود بگین دیگه. خلاصه ما حتما جواب میدیم. امیدوارم که لذت برده باشین. حتما مثل همیشه یادتون نره که نظرات و پیشنهاد حتی انتقاداتتون رو به ما بگین و موضوعاتی هم که دوست دارین در رابطه باش براتون ویدیو درست کنیم هم حتما این پایین برامون بذارین. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon.